میریم سراغ افکت هفتم، افکت اینورت. با من همراه باشید. اینورت کجاست؟ اینورت زیر چنل و اینورت. به محض اینکه میندازنش رو ویدیوتون رنگش عوض میشه و یه حالت فیلم چیز پیدا می‌کنی. فیلم قدیمی ها بود نگاش می‌کردی، اونا شبیه فیلم های دوربین میشه. خب اینجا رو چنل های مختلف بچه‌ها شما میتونید تغییرش بدید. مثلا میتونید رد رو انتخاب کنید، قسمت های قرمز تصویرتون انتخاب میکنه. با درصد بلند شدن اگه 0% بگیرین کلا قرمزی زیاده، هر چقدر ببرینش بالاتر این درصده کمتر میشه و تصویر خودتون رنگش هم در میاد. خب اینجا حالتهای مختلف داره مثل HLS، اینا که طیف‌های رنگی مختلفه که اصلا اینجا جاش نیست. هیو حالتهای رنگیتون رو براتون تغییر میده که ببینید هر چقدر من اینو تغییرش بدم باز هیو رو کم و زیاد میکنه. لایتنس نور تصویرتونه که اگر 0% باشه همچین حالتی پیش میاد، 100% باشه جا تصویر خودتون. خب سچوریشنه که رنگاتون رو خیلی شدید بولد میکنه و کیفیت تصویرتون رو خیلی افتضاح میکنه. از اون طرف میتونید زیادش کنید. با اینورت میتونید افکت های کارتونی بسازید بچه‌ها. مثلا همین حالت رنگی میتونید یه ویدیو بذارید که یه آدم روش باشه. بذارید اینجا براتون بذارم. خب ببینید اینجا من سچوریشن رو میذارم، میبینید یه تم تقریبا میشونم بگه کارتونی، حالا نه خیلی کارتونی ولی یه تم تقریبا کارتونی میتونید به کارتون بدید. حالتهای خیلی مختلفی داره که هر کدومشون این طیف رنگی ها رو باید بشناسید که اصلا توی این ویدیو نمیگنجه. بعدا اگر دوست داشتین این طیف رنگی ها رو براتون توضیح میدم، توی کامنت بنویسید که براتون بگم یا نگم. خب اینجا حالتهای مختلفش رو انتخاب میکنید، بر اساس اون میتونید درصد بدید که چقدر اون حالت با تصویر شما بلند بشه. و همینطور که الان اینجا میبینید وقتی مثلا سبزی شما یه مقدار میبرم بالاتر یه حس اون فیلم‌های قدیمی میده که تلویزیونمون نشون میداد. خب یه ذره سبزیشون زیاد بوده، یه سری از حالت‌ها مخصوصا رو قرمزی این سبک فیلم‌های قدیمی رو میده. فیلم‌های قدیمی رو که میدیدیم اگه یادتون باشه رنگاشون خیلی درست نبود، مثلا یه همچین حالتی بود. میتونید به ویدیوهاتون یه همچین تمی بدید که یه ذره حالت فیلم‌های قدیمی قبل رو بده. خیلی جالبه، خیلی قشنگه. مطمئنم میتونید باش افکت‌های خیلی جالبی درست کنید توی ویدیوهاتون. و خیلی از یوتیوبرها و خیلی از گیمرها از این افکت‌ها موقعی استفاده میکنن که مثلا یهو خرابکاری میکنن، این RGB رو میزنن کلا تصویر برمیگرده، یهو اینجوری میشه، یه چند لحظه اینو برمیگردن. کی فریم هم میگیره، ماسک هم میگیره که میتونید فقط اون قسمت رو انجام بدید. امیدوارم خوشتون اومده باشه. توی کامنت ها افکت بعدی رو انتخاب کن. خیلی دوستتون دارم. اگه سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن، خیلی کمک بزرگی به من میکنی. لایکتون نره. تا ویدیو بعدی.